سلام، خوش اومدید به آشپزخونه من. بازم امروز میخوام براتون یه غذا با خمیر و گوشت درست بکنم. این غذا هم یه نوع غذای روسیه به نام پیلمنیه و به تاجیکی توش بیره. این غذا رو مثل ماکارونی درستش بکنن، یعنی بعد از که اینا درست میشه میریزن تو آب میجوشوننش، این ماکارونی. بعد که پخته شد از تو آب در میارن، بهش کره میزنن. حتی گاهی اوقات من دیدم که به صورت سوپ این در داخل آبشه و به اون صورت میارن میخورن. حالا براتون درست میکنم میبینیم. چیزایی که لازم داره: آرد لازم داریم برای خمیر، گوشت لازم داریم. من برای 5 نفر درست میکنم. 300 گرم گوشت لازم داریم، مقداری فلفل سیاه لازم داریم، مقداری زیره لازم داریم، پیاز و نمک. خمیر رو قبلا براتون توضیح دادم که چطور درست میکنیم و برای درست کردن این نوع خمیرم که نازکش بکنیم اونم بهتون نشون دادم. من به خاطر که وقت ویدیومون گرفته نشه اینها رو آماده کردم و شروع میکنم پختن این غذا بشه. از خرد کردن پیاز شروع میکنیم. پیاز رو باید خیلی ریز خردش بکنید. تا اونجا که میتونید سعی کنید که پیاز رو خیلی ریزش بکنید. من پیازی که خرد کردم رو در داخل میریزم، خوب به همش میزنم. حالا به نسبت پیازمون یه خورده زیره میزنیم، فلفل به اندازه کافی میزنیم، نمک هم یه مقدار نمک هم اضافه میکنیم. ادامه‌تون اینو میکسیم. این غذا رو شما میتونید که سیر هم بهش بزنید. یه رسیپی دیگه هم میتونید تو این سیر بزنید. میتونید روغن زیتون باش قاطی کنید. میتونید با گوشت مرغ یا گوشت بوقلمون استفاده بکنید. امکان درست کردنش به مدل های زیاد با مواد دیگه زیاده. این خمیر رو ما 2 مرتبه پهنش کردیم، نازکش کردیم، ضخامتش به 1 میلیمتر رسیده و الان دارم ازش استفاده میکنم. خمیرام به صورت گرد در بیارم. من تا اونجا که تونستم با همون لیوان به همین اندازه که میبینید در آوردم. حالا تیکه های گوشت و با پیاز رو من به صورت همون کوفته قلقلی خودمون، کوفته ریزه درست میکنم. اینو میذارم اینجا، ببینید اینو میارم روش میذارم، اینو میگیرم توی دستم. بعد شروع میکنم لبه های اینو با همدیگه چسبوندن و برگردوندن آروم آروم. یه خوردی که با دست بچسبونید اینو برگردونید، باز بچسبونید اینو برگردونید. 2 تا لبه ها باید به هم بچسبید. چرا؟ چون این وقتی میره تو آب قلقل میزنه میجوشه، اگه اینا به هم چسبیده نباشه در میاد رو. وقتی آخرش رسید این 2 تا سر رو بگیرید به هم بچسبونید، قشنگ ببینید به این صورت. اینا باید به این صورت در بیاد. حالا بقیه رو من به همین صورت براتون درست میکنم. پیلمنی رو درستش کردم من به این صورت. در من تمام پیلمنی‌هایی که درست کردم. حالا اینو باید بریزیم تو آب و بپزیمش. آبو گذاشتم جوش بیاد. من تو این آب یه مقدارم روغن ریختم، من روغن کره ریختم که مزهش به خورده بهتر بشه. یه خوردم خودم خیلی کمم بهش زعفرون زدم. البته این تو رسیپیش نیست، من فقط به خاطر که خود رنگ و روی این قشنگ‌تر بشه خیلی کم. می‌بینید که تو آبش یه خورده زعفرون زدم که یه کمی رنگ بگیره. حالا من اینا رو میذارم که این آب جوش بیاد. آب که جوش اومد توش برا رو میریزم توش. این آب به جوش اومد، اینا رو دونه دونه میندازم این تو. مدت 20 دقیقه میذارم این بجوشه تو آب. اینم از غذای پیلمنی یا توشبره تاجیکی. غذای خوشمزه‌ایه، یه غذای خیلی ساده و خیلی خوشمزه است. روش من خامه ریختم با جعفری. آبی هم که داخلش پخته شده از اون آبم میتونید به عنوان سوپ استفاده بکنید. در ضمن بهتون بگم که خمیرش خورده مشکل درست کردنش، وگرنه بقیه چیزاش همه خیلی ساده است. شما میتونید اینو موقعی که خمیر رو درست میکنید به مقدار زیاد درست بکنید و اینو بسته بندی کنید، بذارید تو فریزر. تو فریزر آماده باشه. هر موقع که خواستید یه بسته‌شو در بیارید، آبو جوش بکنید، کمی روغن توش بریزید تو آب و 20 دقیقه بذارید بجوشه.
بعد از 20 دقیقه آماده خوردن میلش بکنید. خواهش میکنم بنویسید که اگر کمبودی چیزی هستش من جبران بکنم. ممنون میشم ازتون. شما رو به خدا میسپارم تا برنامه بعدی. خدا حافظ.